درود به دوستان عزیز. امروز هم میخوام در مورد برخی از مسائل سلامتی و تغذیه با شما امروز صحبت بکنم. عنوان مسئله که امروز قراره که مطرح بکنم اینه که ما میخوایم بدونیم که بررسی بکنیم، بررسی به اصطلاح اثرات بازدارندگی تکثیر سلول‌های توموری توسط ترکیبات فعال برخی از سبزیجات. به عبارت دیگه ما میخوایم کسانی که علاقه‌مند هستن یا به اصطلاح یک استراتژی پیشگیرانه میخوان داشته باشن برای جلوگیری از تکثیر سلول‌های تومور و خیالشون راحت باشه که با تمام این شرایطی که در محیط زیست ما وجود داره و خب یک حالت مهمش تغذیه سالم هست، بتونیم چیکار بکنیم که پیشگیری بکنیم و جلوگیری بکنیم از تکثیر سلول‌های نابجای سلول‌های سرطانی. خب ما باید توجه داشته باشیم به این نکته که ترکیبات فعال برخی از سبزیجات، ما اگه سبزیجات رو طبقه بندی کنیم، برخی از سبزیجات دارای فعالیت یا ترکیبات فعال کننده بسیار مهمتری نسبت به برخی دیگه از سبزیجات دیگه داره. مثل چی؟ مثلا اون ترکیبات فعال مثل سولفروفان هست که در خانواده کلمیان هست، کلم بروکلی هست دیگه، کلم پیچ هست، گل کلم هست و ترکیبات دیگه‌ای مثل آلسین هست که در سیر، پیاز و تره فرنگی وجود داره. این سبزیجات اگه ما به طور منظم و به مقدار مناسب استفاده بکنیم، این به ما کمک میکنه در مدت 1 یا 2 ماه اگر به این صورت انجام داده باشیم و منظم انجام باشیم، کمک میکنه در پیشگیری از تکثیر یا مهار کردن سلول‌های سرطانی. همچنین میتونه در به اصطلاح استرس اکسیداتیو، در کاهش التهاب، در به اصطلاح الغاء مرگ سلولی یا به نام آپوپتوز بهش میگن، میتونه اینا کمک بکنه. این از یک زاویه. از زاویه دیگه برخی دیگه از سبزیجات هستن که دارای پلیفنولوئید هستن، دارای خود فلوونوئید ها هستن و کاروتونئید ها هستن که این مواد که دارای ترکیبات به اصطلاح زی اگزانتین و لوتین هستن، اینها میتونن از به اصطلاح سد مغزی خونی یا بی بی پی، شبکه به اصطلاح چشمی ما یا ریتنا عبور بکنن و همچنین میتونن در مغز ما اونجا تجمع پیدا بکنن و کمک بکنن به اصطلاح سرعت پردازش و عملکرد شناختی ما، همچنین در کودکان و به ویژه در افرادی که سالمند هستند. و اگر ما این رویه رو ما پیش بگیریم، خیلی میتونه در به اصطلاح سلامتی و تندرستی ما کمک کنه. درود به شما.